پروژه همستر به چه صورت قرار سکه ها رو بین کاربران ایردراپ بکنه؟ پرافیت مهمه یا تعداد سکه ها؟ درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتم یاش تریدر رو دارید می‌بینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. همونجوری که خبر دارید پروژه همستر ارزش توی صرافی گیت آی او به صورت پیش فروش لیست شد و قیمتی بین محدوده 15 الی 13 سنت در واقع براش در نظر گرفتن. نکته‌ای که خیلی مهمه و اخیراً خیلی در موردش صحبت میشه، آیا با این قیمت قراره چه تعداد سکه‌ای بین دوستان ایردراپ بشه بین کاربران، با توجه به اینکه آمار اخیر نزدیک بین 150 الی 160 میلیون کاربر برای همستر در واقع دارن ازش صحبت میکنن، با همچین قیمتی 100% تعداد سکه‌ای که شما دارید ماین میکنید تعدادش به اون تعداد نخواهد بود. اما سناریوهایی که میشه در موردش در نظر گرفت، من تو ویدیوی قبلی با توجه به مارکت کپ‌های احتمالی قیمت در واقع میزان دلاری که قرار بین دوستان ایردراپ بشه رو تقریبا به صورت عقلانی حساب کردیم و محاسبه کردیم و گفتیم که احتمال خیلی زیاد این ارز هم مثل نات کوین با مارکت کپ زیر 1 میلیارد دلار در واقع لیست خواهد شد. اگه دوستانی که نمیدونن مارکت کپ چیه و اینکه برای اینکه این ویدیو دیگه خیلی طولانی نشه در این مورد صحبت نکنیم، حتما ویدیوی قبلی رو لینکش رو اینجا قرار میدم، برید ببینید که به چه صورت قیمت رو و میزان دلاری این ارز که قرار بین دوستان در واقع ایردراپ بشه، حتی در مورد تعداد واقعی کاربرها صحبت شد و نکات خیلی خوبی گفته شده. حتما اون ویدیو رو ببینید، براتون خیلی مفید خواهد بود. اما الان با این قیمت پیش فروش که 100% قیمت واقعی از این بیشتر خواهد بود، چون که خب همیشه همینجوری قیمت پیش فروش ها یکم پایینتر از اون قضیه هستش، سناریوهایی که میتونه وجود داشته باشه اینه که 100% تعداد سکه های شما به اون تعداد به شما ایردراپ نخواهند کرد. دو تا آیتم تو این بازی وجود داره، یه پروفیت پر اور هستش، یه دونه هم تعداد سکه هستش. اما بر اساس صحبت هایی که از خود پیج اصلی برمیاد، ابتدا گفتن که خب پروفیت پر اور مهمه، بعد گفتن خب تعداد سکه هم و این لیگی که شما قرار دارید خیلی مهمه. اما که استراتژی که من الان میتونم داشته باشم به این صورته که دوستان شما یهو همه کارت هاتون رو تبدیل به پروفیت پر اور نکنید. یهو ممکنه تعداد سکه بسیار مهم باشه روی این قضیه، مخصوصا لیگی که شما قرار دارید توش ممکنه بسیار مهم باشه در میزان ایردراپ. الان با این قیمت واقعا هیچ کس نمیتونه حدس بزنه و هیچ منبع موثقی هم وجود نداره که به شما بگه به چه صورت در واقع قرار به شما تعداد سکه ایردراپ بکنن. ببینید، هم تعداد سکه هایی که ماین شده خیلی زیاده، هم اعداد پروفیت گاهی اوقات خیلی زیاده و با این رقم اون مارکت کپی که من اعلام کردم اجازه نمیده که اصلا عدد خیلی زیادی رو بین دوستان در واقع ایردراپ بشه. اما اول کاری که باید شما بکنید، یعنی اون استراتژی که میتونید داشته باشید اینجوریه که شما سعی کنید، من چند تا استراتژی بهتون میگم. اول سعی کنید که به ازای هر 100 کا پروفیت پر اور 10 میلیون سکه داشته باشید، یعنی یک بالانسی وجود داشته باشه بین میزان پروفیت اور و سکاتون. پس به ازای هر 100 کا پروفیت پر اور 10 میلیون سکه رو داشته باشید، یعنی خودتون رو خالی نکنید، همیشه یه بالانسی بین این دوتا وجود داشته باشه. حالت دوم اینه که سعی کنید پروفیت اورتون رو بالای 500 کا نگه دارید، بالای 500 کا نگه دارید. از اون برم لیگتون رو بعد اون 500 کا دیگه سعی نکنید این پروفیت پر اورتون رو بالا ببرید. سعی کنید اول لیگتون رو ببرید بالا، حداقل تا لول 7-8 برید بالا، مستر بشید، تعداد سکاتون رو زیاد بکنید، مجددا رو پروفیت پر اورتون کار بکنید. یکی از خب فرمولایی که الان توی فضای مجازی هم خیلی داره صحبتش میشه، یه عده میگن تعداد سکه رو نمیدونم 3 تا 0 کم میکنن، ضرب در نمیدونم پروفیت پر اورتون میکنن، یکی میگه 5 تا، یکی میگه 6 تا. ولی بخوای عقلانی به قضیه نگاه بکنی، من فکر میکنم حداقل باعث 6 تا 0 بکنن، کم کنن از تعداد سکهاتون و ضرب در پروفیت پر اور شما بشه. مثلا اگر شما
پرافیت پر اورتون مثلا زیر 1 میلیون هم هست، اون رقمی که قرار ضرب بشه اعشاری خواهد بود. مثلا شما 250k دارید، 25 صدم میشه ضرب در تعداد سکه‌هاتون. تعداد سکه‌هاتون رو حداقل من فکر میکنم 6 تا صفر باید ازش کم بکنید، ضرب در اون عدد بکنید با این عدد ریالی، یعنی با این قیمت که داره پیش فروش میشه. من فکر میکنم این عدد اگر بخوان این ضرب و تقسیم انجام بشه، این فرمول من فکر کنم عقلانی تره. حتی 5 صفر هم به نظر من عدد که بخوان کم بکنن خیلی. من فکر میکنم 6 صفر حداقل از سکه ها کم بشه و ضرب در پرافیت پر اور شما بشه. مثلا اگه پرافیت پر اور شما 1 میلیون هست، تعداد سکه های شما 6 تا صفر است، چون یک ضرب در هر عددی همون عدد میشه دیگه. 6 تا صفر از تعداد سکه هاتون کم بکنید، چون که اون مارکت کپ واقعا اجازه نمیده. بنابراین شما باید سعی بکنید یک بالانسی بین تعداد سکه ها و پرافیت پر اورتون داشته باشه. خیلی از دوستان من میرم یهو میرن همه کارتا رو میخرن و اون پرافیت پر اورشون رو بردن بالا، هیچ سکه دیگه ندارن. فردا پس فردا اگه بگن تعداد سکه هاتون رو باید کم بکنیم 6 صفر، شما هیچ سکه‌ای نداشته باشید، خیلی سرتون کلاه خواهد رفت. و نکته دیگه ای که خب خیلی از دوستان فکر میکنن خب این ایردراپ ها الان قرار زندگیشون رو عوض بکنه و میلیاردها تومان پول، میلیون ها تومان پول وارد زندگی شما بشه. دوستان من قبلا اعلام کردم سود اصلی ایردراپ ها زمانی است که پروژه به موفقیت برسه. یعنی شما سکه‌ای رو که دریافت کردید داخل کیف پولتون قرار دادید، 100% اگه پروژه موفق باشه مثل نات کوین، افزایش قیمت خواهد داشت. بنابراین عجله نکنید. اگر ایردراپ هم انجام شد، تمام این فرمولایی که الان اینجا گفته میشه همه حدس گمانه، هیچ کدومش نمیشه گفت 100% درسته یا نه. اما بر اساس قیمتی که لانچ شده، 100% تعداد سکه‌ای که قراره به دوستان بدن 100% تعدادش پایین خواهد بود. یعنی بر اساس حتی مارکت کپ 1 میلیون دلاری هم ما 1 میلیارد دلاری هم ما حساب کردیم، با این تعداد کاربر 150 میلیونی تازه ما اومدیم گفتیم که 150 میلیون هم واقعی نیست. بخوایم اون ویدیو رو حتما ببینید، لینکش رو مجددا اینجا براتون قرار میدم. گفتم که شما بر اساس تعداد کاربرایی که داخل یوتیوب هست میتونید بفهمید چقدرشون فعالن، چون خودشون هم اذعان کردن ما کاربرای غیر فعال خیلی زیادی داریم و اونا رو حذف خواهیم کرد. به نظر من همون تعداد افرادی که داخل یوتیوب هست اونو فکر کنم خیلی واقعی باشه. حالا یه 20 میلیون هم ما اضافه کنیم به خاطر اینکه بگیم یوتیوب بعضی از کاربرا رو خب میدونید دیگه سابسکرایبراشو حذف میکنه، بگیم 50 میلیون. ما 50 میلیون اگه در نظر بگیریم با مارکت کپ 1 میلیارد دلار، من فکر نمی‌کنم بیشتر از 30-40 دلاری به کسی تعلق بگیره. البته این نکته رو بهتون اضافه بکنم، بعضی از بچه‌ها تو کامنت ها گفتن که خب اینجوری که هر کسی فعالیت بیشتری کرده باشه با فعالیتی کمتری باشه یه تعداد سکه میگیره. نه، من منظورم این نبود. منظورم این بود که این حد اکثر مبلغیه که به یه شخص قرار بدن. ممکن هر کسی فعالیت بیشتر کرده باشه، خب به این عدد نزدیکتره. هر کسی کمتر فعالیت کرده باشه 100% از این عدد کمتر خواهد بود. بر روش دوم هم گفتم برای اینکه بتونید تو این ایردراپ ها بیشتر سود بکنید، اگه قرار باشه این پروژه واقعا سود بکنه، در کنار ایردراپ و سکه‌ای که به شما ایردراپ شده، سعی کنید موقعی که قیمت وارد صرافی شد و لیست شد و به یه قیمت نسبی استیبل رسید، یه عدد خیلی خوب خرید بکنید اون ارز رو، که اون ارز قراره بعداً افزایش قیمت داشته باشه در صورت موفقیت اون پروژه.